فیض‌الله جلال استاد فاکولته حقوق علوم سیاسی دانشگاه کابل روز 8 ینور از سوی رژیم فعلا در افغانستان حاکم طالبان دستگیر شده است. در این باره اول نشریه 8 صبح کابل و خبرگزاری اماج خبر دادند و سپس یک نماینده طالبان به شرط نبردن نامش برای جای افغانستان آزاد تصدیق کرده است که فیض‌الله جلال برای تحقیق اتهاماتی که به ضد برخی از رهبران طالبان زده بود فرا خوانده شده است و حالا در دست آنهاست. حسنا جلال دختر فیض‌الله جلال که در بیرون از افغانستان زندگی میکند نیز در صحبت برای جای افغانستان آزاد خبر بازداشت پدرش را تصدیق کرده است. ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان در توییتر خبر دستگیر شدن فیض‌الله جلال را تصدیق کرده به ضد نظام تحریک دادن مردم را سبب بازداشت دکتر جلال نامیده است. مجاهد نوشته است که دکتر جلال از جمله چند مقام بلندپایه حکومت طالبان را شهروندان پاکستان گفته است که تهمت است. دکتر فیض‌الله جلال زاده ولسوالی دروازی ولایت بدخشان افغانستان است که رساله دکتری خود را در تاجیکستان دفاع کرده است. او در گذشته از منتقدان شدید حکومت‌های حامد کرزی و اشرف غنی به شمار می‌رفت و آنها را به فساد سراسری عیبدار می‌کرد. فیض‌الله جلال با وجود اینکه در کابل در ماند همچنان سرسختانه و به صورت آشکارا از رژیم طالبان انتقاد می‌کرد و می‌گفت این رژیم با این سیاستی که پیش گرفته است افزار را در افغانستان باز هم بحرانی تر می‌کند. ماه دکبر در یک مباحثه تلویزیونی در شبکه طلوع فیض‌الله جلال با محمد نعیم وردک یکی از سخنگویان طالبان وارد بحث تیز و تند شد. وردک به بحث تاب نآورده دکتر جلال را او سالم نیست بلکه یک کمونیست است گفت و فیض‌الله جلال در پاسخ سخنگوی طالبان را گوساله نامید که در شرق هم معنای ابله بوده تحقیر شمرده می شود. با اینا بحث بیهوده است. اینها عظمت خراسان را از کجا دانند؟ گفته بود وی در جریان بحثش با وردک. ثبت این سخنان در اینترنت پخش شد و سر و صدای زیاد به وجود آورد. مردم زیاد به فیض‌الله جلال برای چنین جسارت در مقابل طالبان و آن هم در حالی که در کابل قرار دارد احسن خواندند، اما طوری به نظر می رسد سران طالبان نیز آن تحقیرش را در محضر عمر فراموش نکردند.